بازار شدید نزول کرده، جدیدش هم سعی کنیم همینجوری نزولی ادامه داشته تا یک هفته قبل، یک و نیم هفته بعدش ادامه داشته نزولش. اگر الان نگاه کنیم بازار، احتمال 100% که نمیتونیم بگوییم، ولی احتمال 80%، 50%، 70% احتمال داره دوباره سمت نزول بره، به خاطر که گفتیم ترس حاکم میباشه میشه سر بازار. پس فعلا وقتی که ترس در بازار حاکم باشه نیاز به دانش فنی نداره و وقتی که ترس در بازار بله حاکم باشه حتما بازار میریزه. بدون چرا بله بله. باید شورت بگیریم. مثلا اگه شورت هم نگرفتیم وارد معامله نشویم. بازار وقتی که هیجانی و ترس داخلش هست نباید وارد معامله شیم. او وقت خود بازار هم نمیفهمه، خود سنتیمنت هم نمیفهمه که چی کار کنه، آیا بخره یا بفروشه. احتمال داره بازار سردرگم ریختنها میباشه. پشت از این ریختنها حتما تحلیل فاندامنتال یا جنگ یا هر دلیلی که در قدیم بوده که حالا ما گذشته 4 است نمیفهمیدیم اون وقت چی اتفاق افتاده. احتمال داره که در اون وقت خبر جنگی بوده باشه یا خبر بد اقتصادی که همچین ریزش می داشته باشه. پس بنان به گفته ما هر وقت که ترس در بازار حاکم شود بازار تا یک مدت را نزولی می باشه که بفهمه فعلا در چی وضع قرار داره. پس میریم بازار اعلام میتیم ببینیم تحلیل ما درست است یا نه. بله، قسمه که یما گفت وقتی که همچین وحشتی در بازار میآید بدون تحلیل فنی و دانش و نمیفهم کدام چیز خاص تحلیل خاصه میتونین قشنگ بازار را تشخیص بدین که روندش کدام طرفی است. وقتی که این قسم یک وحشت سوار بازار میشه دیگه نباید برعکس بازار شما بگین بنا به این چند تا کندل که اینجا زده و نمیفهمم بازار برگشت خورد. بازار هیچ وقت همچون سقوط نمیکنه. اگر سقوط کرد و یک چند مدت میمونه، اگر بازار سقوط کرد بلا فاصله طرف بالا نمیره. چرا با یک کندل دوباره ممکن است طرف بالا بره، ولی این قسم سقوط وقتی کرد دوباره بلا فاصله بالا نمیره. بازار خود ریکاوری میخواد بکنه، میخواد که یک نفس بگیره، بفهمه چی گپ هست اینجا. بعد از اینکه تصمیمات خود گرفت و مردم هم فهمید چی کنه، باز وقت شاید طرف بالا بره. فعلا گفتن که وقتی تو یک ترس وارد میشه کار عاقلانه نیست اصلا وارد پوزیشن شوین. اگر هم وارد پوزیشن میشین شما باید سوار موج شوید. موج نزولی که تشکیل شده باید سوار اون موج شوید، نه برعکسش. هیچ وقت نمیشه که برعکس موج شما شنا کنین. باید طرفی که موج